دوستان عزیز، یاران همراه، سلام، خیلی خوش اومدید به ادامه مرور بوستان سعدی. رسیدیم به باب دوم و حکایت شماره 22. حکایتی خیلی جالبی برای من، به این دلیل که هممون حتما خیلی زیاد شنیدیم که سعدی رو از اهل راز نمیدونن و به خصوص وقتی مقایسه میشه در کنار حالا مولوی که معاصرش بود و سایر بزرگان عرفان و ادب فارسی، سعدی رو یک مقداری شاعر و متفکر زمینی تری میدونن که هیچ اشکالی نداره از نظر من. ولی هرچه من بیشتر از سعدی خوندم و بیشتر سعی کردم به دنیاش نزدیک بشم، برداشتم از ایشون این بوده که اتفاقا خیلی هم اهل راز هست، خیلی هم اهل طی طریق و سلوک هستش و این حکایتی که الان میخونیم جز اون حکایت هایی است که به نظر من نشون میده که ایشون یک مقداری عنایت توجه به مسائل ماوراء طبیعه هم داشته، به مسائل شناختی و به مسائل عرفانی هم داشته و نمیشه که صرفا فقط به عنوان یک شاعری که اهل اخلاق بوده، متفکر در زمینه اخلاق بوده، در زمینه سیاست بوده، در زمینه زبان و کلام بوده، نمیشه فقط به این درجه تخفیف داد ایشون رو. کم نیستن اتفاقا در بوستان، حالا غزلیات سعدی که به یک سو، ولی در خود بوستان هم و همینطور در گلستان کم نیستن مواردی که وقتی آدم بهشون برمیخوره حس رو میگیری که نمس که یک چیزهایی هست، یک شمعهایی از شناخت و عرفان هم وجود داره. به هر حال حکایت رو مرور میکنیم و اگر نکته چیزی به ذهنم رسید حتما با شما هم در میون میگذارم. میفرماد که یکی را پسر گم شد از راحله، شبانگه بگردید در قافله. یک بنده خدایی داشته سفر میکرده با یه قافله یا در بیابان و با شتر و فرزندش رو گم میکنه تو مسیر. ز هر خیمه پرسید و هر سو شتافت، به تاریکیان روشنایی بیافت. رفت این ور و ور در خیمه ها رو زد، در چادرها رو میزد، دنبال فرزندش میگشت و یه جایی توی تاریکی، توی کنج تاریکی پیداش کرد. چو آمد بر مردم کاروان، شنیدم که میگفت با ساروان. ندانی که چون راه بردم به دوست، هر آن کس که پیش آمدم گفتم اوست. وقتی دیگه خیلی خوشحال بود و سرخوش از اینکه فرزندش رو، نور چشمش رو پیدا کرده، برگشت به سمت کاروان و با کسانی که همسفرش بودن در میون میذاشت، میگفت میدونی چجوری من بچه‌مو پیدا کردم، چجوری فرزندمو پیدا کردم؟ هر کس که بهش برمیخوردم، به هر آدمی که پیش اون قرار میگرفتیم، گفتم این خودشه، این خودشه، این خودشه، تا بالاخره رسیدم بهش و پیداش کردم. از آن اهل دل در پی هر کسند، که باشد که روزی به مردی رسند، یا که باشد که روزی به مردی رسند. میفرماد که این انسان‌های اهل دل، آدمایی که در جستجو هستن، آدمایی که در جستجوی اون گمشده‌ای هستن که به نظر میاد که پیداش هم نمی‌کنند و عاشق این جستجو هستن. راجع به اهل دل خیلی میشه حرف زد. عاشق این گمشده هستن و عاشق این هستن که این گم شده واقعا. همونجور که مولوی میگه دوست دارد یار این آشفتگی، کوشش بیهوده به از خفتگی. میگه همین که در جستجو باشیم ما عاشق همینیم، عاشق همین کوشش بیهوده هستیم. یا یک غزل بسیار زیبایی از آقای عبدالحمید ضیایی که در یک آلبوم ما در کنار آقای مجتبی عسکری و سایر دوستان کار کردیم به نام عطر نیستی. ای عطر نیستی ز که گیرم سراغ تو، با من ببینیم چه ها که نکرد اشتیاق تو. میگه انگار عاشق این عطر نیستی هم، عطر نیستی ز که گیرم سراغ تو. و اهل دل رو توصیفشون اینه، میگه از آن اهل دل در پی هر کسند، که باشد که روزی به مردی رسند، یا که باشد که روزی به مردی رسند. میگه به این دلیل اینا میرن به هر کسی متمسک میشن برای همدمی، چون دنبال اینن که یک روزی به یک کسی برخورد کنن که یک اثری از اون گم شده درشون هست، دست اون گم شده بهشون خورده، بوی حقیقت رو میدن، بوی آشنا میدن. برند از برای دلی بارها، خورند از برای گلی خارها. میگه برای اینکه کسی رو خوشحال بکنن اینقدر زحمت میکشن، اینقدر سختی و مرامت میکشن و برای اینکه یک گلی رو، یک گل ساده رو ببینن و ببوین، زحمت خیلی خارها رو تحمل میکنن. ز تاج ملک زاده‌ای در سباخ، شبی لعلی افتاد در سنگلاخ. میگه در یک شوره‌زاری، یه شب یک ملک زاده‌ای بود، یک پرنسی بود به قول معروف، یک پادشاه زاده‌ای بود که از تاجش یه دونه جواهر افتاد توی سنگلاخ‌ها، توی بیابون بودن. پدر گفتشن در شب تیره رنگ، چه دانی که گوهر کدام است سنگ. پدرش ازش پرسید که تو این تاریکی چطور میتونی بفهمی که کدوم گوهر، کدوم این جواهر شماست که افتاد و کدوم سنگ این وسط که داری دنبال جواهرت میگردی.
همه سنگ ها پاس داره پسر، که لعل از میانش نباشد بدر. میگه همه سنگ ها رو اگه باشون اینجوری برخورد کنی که این احتمالاً اون جواهر منه، حتما به اون جواهر خواهی رسید. خیلی نکته ظریفی رو داره مطرح میکنه. در اوباش پاکان شوریده رنگ، همان جای تاریک و لعلند و سنگ. میگه که بین آدمای شوریده رو، آدمای اوباش، آدمایی که به ظاهر انسانهای دونی به نظر میان، انسانهای فرومایه‌ای به نظر میان، لابلای اینا شما ممکنه که آدمهای پاک و اهل حقیقتی پیدا کنی، همون جور که ممکنه تو اون شوره‌زار در میان ریگ‌ها یک تیکه جواهر پیدا کنی. بسیار زیبا. در اوباش پاکان شوریده رنگ، همان جای تاریک و لعلند و سنگ. چو پاکیزه نفسان و صاحب دلان، برآمیختستند با جاهلان. به رغبت بکش بار هر جاهلی، که افتی به سر وقت صاحب دلی. میگه به این دلیلی که آدمهای تمیز نفس، آدمهایی که اهل حقیقتن، آدمهای پاکیزه خوی، به دلیل اینکه اینا بین این آدمایی که واقعا فرقی با سنگ و گل و لای و حیوان ندارن، اینها قاطیان با هم، همه دارن بین هم زندگی میکنن. به همین دلیل وقتی به جاهل ها هم برمیخوری، باهاشون اونجوری برخورد کن که ممکنه این یک انسان پاکیزه طبعی باشه، یک انسان به درد بخوری باشه. کسی را که با دوستی سرخوش است، نبینی که چون بار دشمن کش است. بدرد چو گل جامه از دست خار، که خون در دل افتاده خندد چو نار. گل سختی و جفای خار رو تحمل میکنه و جامه میدره. جامه دریدن گل به معنای شکفتن گل هست. میگه از تحمل این سختی خار هست که میشکفه و زیبایی خودش رو میتونه کشف بکنه. که خون در دل افتاده خندد چو نار. کسی که دلش خونه واقعا مثل انار خندان میخنده. انار هم دلش خونه دیگه، ولی میخنده، میشکفه. انار خندون حتما هممون دیدیم. میگه آدمی که دلش خونه مثل انار میخنده. یک بیت خیلی خوبی حافظ داره میفرماد: با دل خونین لب خندان بیاور همچو جام، نیگرت زخم میرسد آبی چو چنگ اندر خروش. با دل خونین لب خندان بیاور همچو جام، نیگرت زخم میرسد آبی چو چنگ اندر خروش. میگه که مثل جام که دلش پر از خونه، اون شراب قرمز در جام مثل خون میمونه، ولی لبش خندانه، لبش بازه و به همه شراب میده. با دل خونین لب خندان بیاور همچو جام، نیگرت زخم میرسد آیی چو چنگ اندر خروش. میگه مثل چنگ، ساز، آلت موسیقی که وقتی بهش چنگ میزنن میناله و صدا ازش میاد بیرون. میگه وقتی زخم میخوری ناله نکن مثل چنگ، مثل جام باش که وقتی دلش خونه لبش خندانه. غم جمله خور در هوای یکی، مراعات صد کن برای یکی. میگه بحث کاملا عرفانی هست دیگه. میگه در پی همه باش، غصه همه رو بخور برای اون یک نفری که ممکنه اون در اون بین باشه. گرت خاک پایان شورید سر، حقیر و فقیر آیدن در نظر. به مردی که از ایشان به در نیست آن، به خدمت کمر بندشان برمیان. میگه اگر انسانهای ضعیف، انسانهای فقیر، انسانهای شوریده رو، که این شوریده روی میتونه هم به معنی لباس و چیز باشه، هم معنای رفتاری داشته باشه، آدمایی که لاابالی به نظر میان. میگه اگر اینا به نظرت آدمای حقیری میان، من بهت قول میدم که اون کسی یا اون چیزی که تو دنبالش میگردی ممکنه همین لابلا باشه. خیلی تو این رفتار تجدید نظر کن و به اینا برس، بهشون احترام نشون بده. و این آن که میگه سعدی اینجا خیلی مسئله است. میگه به مردی که از ایشان به در نیست آن یک اشاره داره به یک چیزی میکنه، به یک کسی میکنه. تو هرگز مبینشان به چشم پسند، که ایشان پسندیده حق بسند. میگه تو با قضاوت این که این آدمه رو من میپسندم یا نمیپسندم اینجوری به ایشان نگاه نکن، اصلا از نگاهت رو عوض بکن، برای اینکه اینا و همه آدم ها تنها حاجتی که دارن، تنها چیزی که لازم دارن اینه که پسندیده حق باشن. کسی را که نزدیک زنت بدوست، چه دانی که صاحب ولایت خودوست. میگه کسی که تو یک قضاوتی رو که داری در موردش که این آدم جالب و مثبتی به نظر نمیرسه، شما نمیتونی مطمئن باشی، چون ممکنه که این آنی که راجبش صحبت کرد قبلا همین خود ایشون باشه. در معرفت بر کسانی است باز، که درهاست بر روی ایشان فراز. میگه آدمایی که پس زده شدن در معرفت به روشون باز میشه. بسا تلخ ایشان تلخی چشان، که آیند در حله دامن کشان. از یه روی دیگه میگه
اتفاقا آدم‌هایی هم هستن که به ظاهر آدم‌های مرفه بی‌دردی میان، به ظاهر اینجور به چشم میان، ولی اهل دردن. اینا آدمایین که خون به دلشونه واقعا. بسا تلخ ایشان تلخی چشان که آیند در حله دامن کشان. ببوسی گرت عقل و تدبیر هست، ملک زاده را در نواخانه دست. که روزی برون آید از شهر بند، بلندیت بخشد چو گردد بلند. میگه که اگه عقل داشته باشی، وقتی یک پادشاه زاده‌ای به زندان هم بیفته، تو زندان هم باشه، شما دستش رو میبوسی، حرمتش رو نگه میداری، چون این یه روزی ممکن از این موقعیت خارج بشه و شما سزای نیکی کردن به ایشون رو بگیری. مسوزان درخت گل اندر خریف، که در نوبهارت نماید ظریف. خریف به معنای پاییز هست. میگه درخت گل، درختی که گل میده، وقتی که پاییز شد اینو نسوزون، چون گلاش افتاده، چون بهار که بشه دوباره بهت گل میده. حکایت شماره 23. یکی زهره خرج کردن نداشت، زرش بود و یارای خوردن نداشت. بنده خدای پول داشت خیلی زیاد، ولی جرأت نمیکرد خرج کنه، یا دلش نمیخواست خرج کنه. نخوردی که خاطر بر آسایدش، ندادی که فردا به کار آیدش. میگه نه خودش خورد که زندگی آسوده و راحتی داشته باشه، نه بخشش کرد از این مالی که داشت که فردا در دنیای دیگر، در قیامت به دردش بخوره، توشه آخرتش بشه. به قول آخونده شب و روز در بند زر بود و سیم، زر و سیم در بند مرد لعیب. میگه این همه فکر و ذکرش این بود که این پولای ما چی شد، همش در بند اینا بود، همه چیزش بر اساس این بود و این پوله هم در بند این بند خدا بود. پوله هم گرفتار این بود که نمیتونست خیرش به کسی برسه. بدانست روزی پسر در کمین، که ممسک کجا کرد زر در زمین. میگه یه روز پسرش قایم شد، کمین کرد، دید که بابای کجا پولا رو قایم کرده. ز خاکش برآورد و برباد داد، شنیدم که سنگی در آنجا نهاد. پولا رو برداشت برد خرج کرد، به جای پولای سنگی قایم کرد اونجا. جوان مرد را زر بقایی نکرد، به یک دستش آمد به دیگر بخرد. پول نمون پیش پسر دیگه، یه سری دستش اومد، سری هم خرجش کرد. که از این کمزنی بود ناپاک رو، کلاهش به بازار و میزر یا میزر گرو. میزر معنی لباس هست، تلفظ درستش رو نمیدونم، میزر یا میزر. میگه آدم لاابالی بود پسره، دنبال قمار و اینجور چیزا بود، همه چیزش هم این ور اون ور گرو. به خاطر همین اون گنجی که پیدا کرد بود از پدرش سری برباد داد. نهاده پدر چنگ بر نای خیش، پسر چنگی و نای آورده پیش. میگه اینجا چنگ در مصر اول معنای دست هست، انگشتان هست، و نای به معنای گلو هست، نایی که ازش تنفس میگه. پدر اینقدر به خودش سخت میگرفت که مثل این بود که دستش رو داشته رو گلوی خودش. پسر چنگی و نایی آورده پیش. پسره ولی رفته بود مطرب آورده بود و بساط کرده بود. چقدر زیبا. نهاده پدر چنگ بر نای خیش، پسر چنگی و نایی آورده پیش. خلاصه پدرش فهمید که این پولا رو برداشته برده و پدر زار و گریان همه شب بخفت. پسر بامدادان بخندید و گفت، زر از بهر خوردن بود ای پدر، ز بهر نهادن چه سنگ و چه زر. میگه پدر چیز میکرد، ناراحتی میکرد که آقا هرچی ما داشتیم تو بردی برباد دادی. پسر میخندید میگفت که ببین پول برای خرج کردن، اگه میخوای زیر خاک بذاری باشه که چه طلا باشه چه پول باشه چه تیک سنگ باشه. دیگه من سنگ گذاشتم دیگه، اگه میخوای چیزی اونجا زیر سنگ باشه، زیر خاک باشه، این سنگ که من گذاشتم هست. زر از سنگ خارا برون آورند، که با دوستان و عزیزان خورند. زر یا طلا یک ماده معدنی هست دیگه، اینو از طبیعت میکشن، از سنگ جداش میکنن. حالا نمیدونم دقیقاً پروسه چی هست، ولی اینجوری که سعدی میگه زر طلا رو از سنگ بیهوده که بهش چسبیده، سنگ به در نخور، جدا میکنن، چیز قیمتیشو جدا میکنن که با دوستان و عزیزان خورن، که بتونن استفاده بکنن، هم خودشون هم به عزیزانشون برسونن. زر اندر کف مرد دنیا پرست، هنوز ای برادر به سنگ اندر است. میگه طلا وقتی در دست آدمی باشه که دنبال فقط خسیس بودن و دنیا پرستیه، دقیقاً اینی که هنوز چسبیده به اون سنگی که ازش جدا کرده بودن دیگه. چو در زندگانی بدی با عیال، گرت مرگ خواهند از ایشان منال. چو چشمارو آنگه خورند از تو سیر، که از بام 50 گز افتی به زیر. میگه اگه با عهد عیال بدی کردی، بد رفتاری کردی، خیلی برات نباید عجیب باشه که آرزوی مرگ تو بکنن. اگه خسیسی کردی باهاشون، نذاشتی از این مان و منالی که داری لذت ببرن باهاشون خسیسی کردی، خیلی نباید قصه اینو بخوری که اینا از مرگ تو ناراحت بشن. برای اینکه سود این دارایی تو فقط وقتی به اینا میرسه، حلوات رو فقط وقتی میخورن که از بام 50 گز. بام 50 گز یعنی یک ارتفاع زیاد. 50 گز مقیاس اندازه‌گیری مسافت یا ارتفاع هست. میگه فقط اون وقت از
تو متنعم میشن، از تو میتونن چیزایی بگیرن، حلوای خوبی بخورن که از دنیا رفته باشی دیگه. بخیل توانگر به دینار و سیم، طلسمی است بالای گنجی مقیم. وقت گنج چقدر تصویر زیبایی، وقت گنج میذاشتن بالاش طلسم جادو میکردن که کسی نتونه بهش دسترسی پیدا کنه. حالا میگه آدمی که بخیل توانگر، میگه ثروتمند خسیس، نسبت ثروتمند خسیس به دینار و سیم، به ثروت، مثل یک طلسمیه که بالای گنج گذاشتن که کسی به این گنج دست نزنه. بخیل توانگر به دینار و سیم، طلسمی است بالای گنجی مقیم. از آن سالها می بماند زرش، که گردد طلسمی چنین بر سرش. میگه که مثل طلسم رو سر پولش وایساده و برای همین هم هست که این پول براش میمونه سالها. به سنگ اجل ناگهش بشکنند، به آسودگی گنج قسمت کنند. میگه یهو اجلش میرسه، اینو میمیره و به آسونی و به سادگی اون گنجی رو که جمع کرده بود تقسیم میکنن. به سنگ اجل ناگهش بشکنن. میگه اجل مثل یک سنگی میاد این طلسم رو میشکنه. پس از بردن و گرد کردن چمور، بخور پیش از آن کت خورد کرم گور. میگه اینقدر جمع کردی مال و منال، مصرف هم بکن، استفاده هم بکن قبل از اینکه بمیری و کرما بخورنت زیر خاک. سخنهای سعدی مثال است و پند، به کار آیدت گر شوی کاربند. دریغ است از این روی برتافتن، که از این روی دولت توان یافتن. میگه سخنهای سعدی میگه من دارم به شما پند میدم، اگر که گوش کنی به جان به دردت میخوره. روتو بر نگردون از سخنان من، برای اینکه به این حرفا گوش کنی میتونی متنعم بشی، میتونی توانگر بشی. البته همه نصیحت سعدی همین نیست. سعدی واقعا در اسراف نکردن، در با ملاحظه مصرف کردن. بیتی از پدر من همیشه از سعدی برام میخونه، میگه چو دخلت نیست خرج آهسته تر کن. وقتی که دم دستت نیست، این کامت به قول معروف اونقدری نیست، خرج آهسته تر کن، کمتر خرج کن. همه اینا رو سعدی کنار هم میگه. گنج و مار و گل و خار و غم و شادی به همند. همه این پندها رو کنار هم میده. صحبتش اینه که نه اونقدری خست به خرج بدی که عزیزانت، اطرافیانت از توانایی شما بهره ای نبرن، و نه اونقدری مصرف کنی که باعث رنجش خودت و دیگران بشی.